ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 بامداد به وقت تهران. صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. خدمت شما هر کجایی که هستید سلام میکنم. امیدوارم که حال و احوالتون خوبه در این روز بسیار پرخبره. یعنی اصلا من نمیدونم از کجا باید شروع بکنیم. 22 خرداد 1404 پنجشنبه است، برابر با 12 ماه میلادی ژوئن. در طول ساعات شب تنش‌ها در منطقه خاورمیانه بسیار بالا گرفته. در آستانه صدور قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی علیه جمهوری اسلامی، ایالات متحده آمریکا برخی از دیپلمات‌هاش را از منطقه فراخوانده. خبرگزاری‌های بین‌المللی اعلام کردند اسرائیل آماده شده تا عملیات نظامی در ایران را آغاز کند. و امروز شورای امنیت سازمان ملل متحد هم به احتمال بسیار زیاد درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی تشکیل جلسه خواهد داد. بله، همه اینها و بیشتر در این برنامه بامدادی. صبح همه شما شنوندگان و بینندگان این پادکست بامدادی بخیر. صبح بخیر. من و تو رو تماشا میکنید و بهش گوش میکنید. همونطور که به شما گفتم بسیار چند ساعت پرخبری گذشته و باور کنید خبرگزاری های جهان یک پارچه در چند ساعت گذشته خبرها مرتبط با ایران بوده. قطعنامه پیشنهادی گروه 4 شامل آمریکا، بریتانیا، فرانسه و آلمان روی میز جلسه شورای حکام آژانس امروز قرار گرفته تا اعضا درباره‌اش تصمیم بگیرن و بعد رأی گیری بشه درباره صدور قطعنامه علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. در آخرین ساعات شب گذشته خبر آمد که آمریکا در 3 سفارتخونه‌اش در عراق، کویت و بحرین از دیپلمات‌های غیر ضروری و خانواده‌هاشون خواسته این کشورها رو ترک بکنند. آقای ترامپ که شب گذشته در ضیافتی در مرکز هنری و فرهنگی کندی در شهر واشنگتن شرکت کرده بود، این خبر رو تایید کرد. و همینطور افزود که از آمریکایی ها، از شهروندان آمریکا هم خواسته شده که منطقه رو ترک بکنن. تماشا کنید. Say it again. Yes, a question from Newsmax. Could you provide an update on Iran? We're hearing reports that U.S. personnel are being moved out of the region within striking distance. Well, they are being moved out because it could be a dangerous place, and we'll see what happens. But they are being, we've given notice to move out, and we'll see what happens. Is there anything that can be done to dial the temperature down in the region? They can't have a nuclear weapon, very simply. They can't have a nuclear weapon. We're not going to allow that. Mr. President, question on the musical. آنچه که تماشا کردید گفتگوی کوتاه دونالد ترامپ بود با خبرنگاران در ضیافتی که شب گذشته برگزار شده بود در مرکز هنری و فرهنگی کندی در شهر واشنگتن. همینطور رئیس فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام حضور خودش رو در جلسه استماع در کنگره که قرار بود امروز برگزار بشه به دلیل تنش‌ها در منطقه خاورمیانه به تعویق انداخته. اون مسئول عملیات نظامی آمریکا در منطقه خاورمیانه است. اما چرا؟ چند منبع به شبکه خبری CBS گفتند که مقام‌های آمریکا مطلع شدند اسرائیل کاملاً برای اجرای عملیات نظامی در خاک
ایران آماده شده. به گفته این منابع ایالات متحده انتظار داره که در صورت حمله اسرائیل جمهوری اسلامی پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه رو هدف قرار بده. در همین حال سازمان تجارت دریایی بریتانیا هم در هشداری بی سابقه به کشتی‌ها گفته در خلیج فارس، تنگه هرمز و دریای عمان با احتیاط حرکت کنند. این هشدار به دلیل افزایش همین تنش‌ها عنوان شده. ما میدونیم که روز گذشته عزیز نصیرزاده وزیر دفاع جمهوری اسلامی رسما و علنا کشورهای همسایه رو که میزبانی میکنن پایگاه‌های نظامی آمریکا رو در منطقه تهدید به حمله موشکی کرد اگر که به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی حمله بشه. بشنوید. برخی از مقامات طرف مقابل تهدیدات رو دارن انجام میدن از اینکه اگر این توافقات به نتیجه نرسه کار به درگیری میکشه، خون و خونریزی انجام میشه. من اینو میخوام از طرف ملت ایران و از طرف نیروهای مسلح عرض کنم انشالله که کار به اونجا نکشه، گفتگو به نتیجه برسه، ولی اگر نرسه به ما درگیری تحمیل بشه قطعا تلفات طرف مقابل بیشتر از ما خواهد بود و در اون صورت آمریکا باید منطقه رو ترک کنه، چون تمام پایگاهاش در دسترس ماست. ما دسترسی بهش داریم و بدون ملاحظه همه اونها را در کشورهای میزبان مورد هدف قرار خواهیم داد. موفقیت‌های خیلی خوبی هم در امور دفاعی داشتیم. دست نیروهای عملیاتی پره. آخرین موفقیت ما یک هفته پیش آزمایش یک موشک با موفقیت بسیار خوب با سر جنگی 2 تن بود. اینو خدمتتون گفتم. آقای وزیر فکر می‌کنید در مذاکرات بخوام بحث‌های نظامی کشور رو هم بیارن توی کاری که بخوان محدودیت‌ها رو برای کشور ما بیشتر بکنن؟ به هیچ عنوان نه ما میپذیریم نه کسی مجازه در این راستا مذاکره کنه. صحبت‌های عزیز نصیرزاده رو شنیدید. وزیر دفاع حکومت اسلامی همینطور حسین سلامی فرمانده کل سپاه پاسداران هم دیروز گفته نیروی دریایی سپاه برای واکنش به هر تهدید و پاسخ به هر سناریویی کاملا آماده و مجهز شده. او با تکرار ادعای مقامات حکومت که به اسناد مهمی درباره تأسیسات هسته‌ای اسرائیل دست پیدا کردن گفته که این اطلاعات به سپاه کمک خواهد کرد که به طور دقیق‌تری به این پایگاه‌ها حمله کنند. در همین سوی شبکه‌های اجتماعی نزدیک به جمهوری اسلامی به زبان‌های فارسی و عربی از شب گذشته حجم بسیار زیادی محتوا درباره مقاومت و آمادگی برای جنگ منتشر کردند. پایگاه ایران بالعربیه با انتشار پوستری از یک موشک جمهوری اسلامی نوشت ما آماده ایم. روزنامه‌های امروز چاپ تهران هم به تهدیدهایی که مقامات نظامی حکومت در طول 24 ساعت گذشته انجام دادند واکنش نشون داده. مثلا روزنامه حکومتی جوان به درشتی تیتر زده سر جنگی 2 تنی برای پایگاه‌های آمریکا آماده کرده ایم. در واقع این همان چیزی است که وزیر دفاع حکومت اسلامی گفته بود. روزنامه جوان نزدیک است به سپاه پاسداران. با بالا گرفتن تنش‌ها در منطقه در آستانه صدور قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و همینطور جلسه امروز شورای امنیت در همین رابطه، مذاکراتی که قرار بود میان آمریکا و مقامات جمهوری اسلامی برگزار بشه در حاله از ابهام قرار گرفته. با این همه دیروز منابع آمریکایی گفتن استیون ویتکاف و عباس عراقچی قراره که روز یک شنبه همچنان در مسقط عمان دیدار کنند. دیروز البته برخی از مقامات حکومت اسلامی گفته بودند که ممکن هست به این دیدار توجه نکنند و به اون نرن. دیداری اگر که برگزار شود در سایه همه این اتفاقات و جلسه دیروز در کنگره آمریکا، در این جلسه وزیر دفاع آمریکا اعلام کرد که شواهد زیادی وجود دارد که نشان می‌دهد مقامات جمهوری اسلامی در مسیر دستیابی به چیزی شبیه به یک سلاح هسته‌ای حرکت می‌کنند. وزیر دفاع آمریکا این اظهارات رو در یک گفته شنود با سناتور لینسی گراهام گفته. آقای گراهام از پیت هکست وزیر دفاع آمریکا پرسید که آیا به نظر دولت آمریکا رژیم تهران مشغول ساختن بمب هسته‌ای است و پرسید آیا تفاوت زیادی بین داشتن سلاح هسته‌ای توسط القاعده و در دست داشتن آن توسط آیت الله ها در ایران وجود دارد؟ به نظر من خیر.
فقط دلیل مذهبیشان برای انجام این کار متفاوت است. وزیر دفاع آمریکا در پاسخ به این سوال سناتور جمهوریخواه گراهام گفته او فکر می‌کند ایرانی‌ها در شعارهایی که درباره نابودی تمام یهودی‌ها سر می‌دهند جدی هستند. از طرف دیگر تام کاتن سناتور دیگر جمهوریخواه با اشاره به اینکه وزیر دفاع آمریکا تایید کرده که جمهوری اسلامی به طور فعال در حال تلاش برای دستیابی به سلاح هسته‌ای است گفته برای امنیت ملی آمریکا، متحدانمان و میلیون‌ها غیر نظامی در منطقه نباید اجازه داد این اتفاق رخ بدهد. بله، بسیار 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 صبح شلوغی آغاز شده همونطور که میدونید و این تنش‌ها به یک باره بالا گرفته، به ویژه آنکه ما میدونیم دوشنبه جلسه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی آغاز شد و به دنبال ارائه گزارش جامعی که رافائل گروسی کرد، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، و در این گزارش به برنامه‌های هسته‌ای مشکوک جمهوری اسلامی اشاره شده و اینکه جمهوری اسلامی به پرسش‌های آژانس پاسخ پراکنده میده یا سعی میکنه آژانس رو گمراه بکنه. ما میدونیم که در طول 2 ماه گذشته مذاکراتی میان جمهوری اسلامی و مقامات ایالات متحده آمریکا برگزار شده. 5 دور مذاکره کردند به هدف اینکه در واقع درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به نتیجه‌ای برسند. گرچه این مذاکرات در جلسات نخست حرفی ازش درباره توقف کامل و دائم غنیسازی اورانیوم نبود، اما به ناگهان ورق برگشت و طرف آمریکایی از جمهوری اسلامی خواست که برنامه غنیسازی اورانیومش رو برای همیشه به طور کامل بربچینه. اما خامنه‌ای و مقامات حکومت اسلامی به طبع وقتی که خامنه‌ای دستور بده با این درخواست در واقع موافقت نکردند و بارها به آمریکایی ها هشدار دادند که اگر حمله نظامی آنطور که آقای ترامپ مرتباً گفته که در صورت عدم حصول توافق تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار خواهد داد، اگر این حمله اتفاق بیفته تمام تأسیسات به پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه پاسخ خواهند داد و اونها را هدف قرار خواهند داد. ما میدونیم که اسرائیل هم مرتب گفته است که تا مدتی طولانی به انتظار نخواهد نشست که توافقی میان آمریکا و جمهوری اسلامی صورت بگیره یا نه. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل روز گذشته یک بار دیگه جمهوری اسلامی را مسئول مستقیم حملات تروریستی علیه این کشور دونسته و تاکید کرده اسرائیل بخش‌های بزرگی از آنچه محور شرارت تهران خوانده رو از بین برده، اما برای تضمین امنیت خودش تهدیدهای موجود رو هم تحت نظر خواهد داشت. آقای نتانیاهو در نشستی که با حضور رئیس جمهوری آرژانتین در کنست اسرائیل برگزار شده گفته ایران پشت کارزار قتل هاست. ایران همیشه شروع کننده بوده. ایران طراحی کرد و از طریق عوامل نیابتیش آن را اجرا کرده. آقای نتانیاهو با تاکید بر ادامه تهدیدهایی که از سمت جمهوری اسلامی همواره علیه اسرائیل بوده افزوده رژیم دیکتاتوری جمهوری اسلامی هنوز هم تلاش می‌کند بازوهای ترور خود را به هر سوی بفرستد. نتانیاهو با اشاره به درگیری‌های اخیر و اقدامات ارتش اسرائیل در منطقه از جمله در غزه گفته در جنگ حال حاضر، جنگ احیا، ما بخش‌های بزرگی از محور شرارت جمهوری اسلامی رو از بین بردیم. نخست وزیر نتانیاهو در ماه‌های گذشته همونطور که به شما گفتم و همزمان با مذاکرات هسته‌ای میان آمریکا و جمهوری اسلامی بارها جمهوری اسلامی رو به عنوان یک تهدید بالقوه نام برده و از احتمال حمله اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی صحبت کرده. خامنه‌ای هم از دگرسوی در سخنرانی‌هاش مرتباً بار دیگر از محو اسرائیل صحبت کرده در میانه مذاکراتی که میان تهران و واشنگتن هست و در میانه بحبوحه‌ای که بیتابی اسرائیل خوانده می شود. خامنه‌ای هم کوتاه نمی آید، کم نمیگذاره و مرتباً از حذف اسرائیل صحبت میکنه که میدونیم به تنش‌ها دامن زده و میزند.
صبحتون یک بار دیگه بخیر. روزگار بسیار بسیار عجیبی است. خبرهایی که از زمین و آسمون میباره یک یک عجیب، ترسناک و سرنوشت ساز هستند. اما داشتم با خودم فکر میکردم وقتی که داشتم خبرها رو تنظیم میکردم، وقتی که داشتم با خودم مرور میکردم که چی میخوام بگم، داشتم فکر میکردم هیچ کدوم از این خبرها نمیتونه مانع از این بشه که ما به هم صبح بخیر بگیم، ما به هم سلام بکنیم و برای همدیگه آرزوی روز خوب بکنیم. روزگار عجیبی هست، روزهای خوب کمتر شده، شاید معنی خوبی عوض شده، اما من هنوز اعتقاد دارم که یا دست کم عادت دارم که بگم امیدوارم حال و احوالتون هر کجایی که هستید خوب باشه. اجازه بدید که نگاهی بندازیم در این روز شلوغ به وضعیت آب و هوا. آسمان رو که نمیشه دیگه نادیده گرفت، نه امیدوارم. امروز در این لندن نمیدونم متوجه شدید که پشت من امروز نور دیگه خاکستری نیست، به خاطر اینکه سرانجام خورشید در آسمان بریتانیا به ویژه در جنوب انگلستان طلوع کرده. حالا که با شما صحبت میکنم آسمان که این روزها برای هموطنانی که در این کشور زندگی نمیکنن باید بگم که از حوالی ساعت 4 صبح در تابستان و بهار اینجا دیگه آسمان روشن میشه. حالا که با شما صحبت میکنم دمای هوا 15 درجه است بالای صفر. در تهران آسمان آفتابی است، حداکثر دما به 32 درجه خواهد رسید، حالا 26 درجه. در سایر نقاط کشورمون تبریز 24، رشت 27، عراق 24، اصفهان 25، بندر عباس 39 و کرمانشاه 28 درجه است بالای صفر. در پاریس دمای هوا 17 درجه هستش، در تورنتو و مونترال هر دو 17 درجه و قرار هست امروز تورنتو و مونترال هم آسمان آفتابی باشد. در پایتخت ایالات متحده آمریکا واشنگتن امروز حداکثر دما به 33 درجه خواهد رسید. میدونم که رطوبت هوا در شرق آمریکا همیشه مورد گله ساکنانش هست. در فصل تابستون امروز روز مرطوبی خواهد بود و احتمال بارش تا 95% خواهد بود. در آن سوی کره زمین، در جایی که پاییز در شرف پایان هست و زمستان پیش رو، در سیدنی دمای هوا 15 درجه است بالای صفر و در ملبورن 14 درجه. همونطور که به شما شنوندگان در این سوی کره زمین در اروپا، میهنمون ایران صبح بخیر میگم، به هموطنانمون در استرالیا بعد از ظهر بخیر میگم و در لس آنجلس که همچنان شب هست من میبینم که هموطنانی از آن سوی کره زمین نظاره‌گر این برنامه بامدادی هستن که در واقع برای اونها میشه برنامه شامگاهی. امیدوارم حال و احوالتون خوب باشه. اجازه بدید یه نگاه هم به کامنت هایی که شما دارید میخونید، مینویسید ببخشید بندازم که چیزی رو از دست ندم. عرض کنم که بله، یه هموطنی نوشته که بله آسمون تهران آفتابی هست. خیلی خوشحالم که ما رو از ایران تماشا میکنید و هموطنان دیگری میتونید اظهار نظر هم بکنید لطفاً در مورد آنچه که داره اتفاق میفته. اگر که تمایل دارید اظهار نظر بکنید لطفاً حتما این کار رو انجام بدید و من نظر شما رو در مورد رویدادهایی که دور و برمون داره اتفاق میفته خواهم خوند. بسیار خوب، اما برگردیم به قطعنامه‌ای که قرار هست در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی امروز به بحث و رأی گذاشته بشه. به نظر میرسه که چین و روسیه کشورهایی باشن که رأی مخالف به قطعنامه بدن و با وجود آرای ممتنع قابل توجه این قطعنامه رأی کافی رو برای تصویب شدن داشته باشه. با اینکه روسیه یکی از امضا کنندگان توافق هسته‌ای پیشین همراه با چین و 4 کشور بریتانیا، آلمان و فرانسه و آمریکاست، اما کمی موضع متفاوتی با قدرت‌های غربی داره. مسلماً میخائیل اولینوف نماینده دائم این کشور در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و سایر نهادهای بین‌المللی به BBC دیروز گفته این قطعنامه بد، بیفایده و در مسیر افزایش تنش از. آقای اولینوف به BBC گفته طرح این قطعنامه در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی لزومی نداشته، چرا که این قطعنامه اقدام خاصی رو به ذم او در نظر نداره. میخائیل اولینوف پیشنهاد دهندگان قطعنامه رو متهم کرده که با اقدامی غیر مسئولانه مصمم هستند که جمهوری اسلامی رو به تناقض در عملکرد نسبت به تعهداتش متهم کنند. نماینده روسیه در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته
قطعنامه به زعم او راه به جایی نخواهد برد مگر مسیر افزایش تنش که میتواند به یک برخورد نظامی منتهی شود. آقای اولینوف نماینده روسیه در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همینطور به BBC گفته از نظر او غنیسازی 60% جمهوری اسلامی مادامی که زیر نظر آژانس باشد مشکلی ندارد و تاکید کرده در چارچوب معاهده منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای هیچ منعی برای این مسئله متوجه جمهوری اسلامی نیست. اما ما میدونیم که طرف مقابل از جمله رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که نهادی است مستقل برای ارزیابی فعالیت هسته‌ای جمهوری اسلامی گفته که ایران تنها کشوری است که اورانیوم با غنای 60% داره اما تسلیحات هسته‌ای نداره و به نظر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داشتن اورانیوم به آن میزان با غلظت بالا هیچ معنا و استفاده صلح آمیزی نمیتونه داشته باشه. عرض کنم خدمت شما که اولیانوف نماینده فدراسیون روسیه در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی فشارهای چند سال اخیر به جمهوری اسلامی بر سر غنیسازی بالا رو ابلهانه خوانده و گفته نه تنها این اقدام دستاورد مثبتی نداره که جمهوری اسلامی رو به واکنشی وامی دارد تا اورانیوم بیشتری غنی و برای بازرسان مشکل ایجاد کند. او گفته مسکو با برنامه هسته ایران تا زمانی که تحت نظارت آژانس باشه مشکلی نخواهد داشت. آقای اولینوف درباره موادی که در گزارش جامعه مدیر کل آژانس درباره کشف مواد هسته‌ای با منشأ نامعلوم آمده گفته این مواد در ورامین و ترقوزآباد 1/4 قرن پیش پیدا شدند، اما خب نکته اینجاست که جمهوری اسلامی اونها رو اعلام نکرده بوده و تا زمانی که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به ناگهان افشا نشد صحبتی از این برنامه نبود و صحبتی از این که جمهوری اسلامی برنامه تولید سلاح هسته‌ای داشته دست کم تا سال 2003 جایی نبود و جمهوری اسلامی صحبتی ازش به میون نمی آورد و و همواره می گفت که اطلاعات و تحقیقاتی که در این زمینه انجام داده رو در واقع نابود کرده و دیگه قصد نداره این کار رو این برنامه رو پی بگیره. اما ما میدونیم که در سال 2017 بود که اسرائیل کامیون اسناد جمهوری اسلامی در زمینه همون برنامه تأسیس و ساختن سلاح‌های هسته‌ایش رو از خاک ایران خارج کرد، به صورت فیزیکی خارج کرد و به نمایش گذاشت که در واقع اونها رو در یک انبار جمهوری اسلامی نگاه می‌داشت. به هر حال همونطور که من به شما گفتم روز بسیار بسیار شلوغی آغاز شده. یک نگاهی بندازم به نظرهایی که شما دارید برای ما می‌نویسید و بسیار هم ممنون هستم که این کار رو دارید انجام میدید. فروهر نوشته کی رای گیری میشه؟ حالا قرار بود رای گیری دیشب برگزار بشه اما به دلیل اینکه نماینده ایالات متحده آمریکا آژانس رو ترک کرد و در شورای حکام نشست شورای حکام که عصر دیروز برگزار میشد شرکت نداشت رای گیری به امروز موکول شده. اما پیشنویس قطعنامه حاضر هست. در واقع از روز دوشنبه کشورهای اروپایی و ایالات متحده آمریکا آغاز کردن طراحی این پیشنویس رو که قرار هست برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی درش محکوم بشه و از جمله اینکه جمهوری اسلامی اجازه نمیده که بازرسان آژانس آنطور که باید و شاید به بازرسی ها ادامه بدند به شورای امنیت شکایت بکنه. جمهوری اسلامی بارها در طول روزهای گذشته گفته که در صورت صدور قطعنامه چه پرونده هسته‌ای جمهوری اسلامی به شورای امنیت رجوع داده بشه و چه نشه، در صورت صدور قطعنامه جمهوری اسلامی اقداماتی رو انجام خواهد داد و واکنش نشون خواهد داد که گفته میشه ممکنه شامل قطع ارتباط دوربین هایی که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی گذاشته باشه و میتونه شامل افزایش تعداد تأسیسات غنیسازی اورانیوم در ایران باشه. از یک طرف اگر که وضع به همین ترتیب پیش بره
شورای امنیت سازمان ملل متحد ممکن است با فعال شدن مکانیسم ماشه توسط اروپایی‌ها بررسی پرونده هسته‌ای جمهوری اسلامی را آغاز بکنه و این به معنای بازگشت تحریم‌های شورای امنیت هست که به دنبال توافق برجام معلق شده بود و بازگشت تحریم‌های شورای امنیت یعنی فشار گسترده و همه جانبه به جمهوری اسلامی از جانب ناحیه اقتصادی به ویژه. ما میدونیم که تحریم‌های یک جانبه آمریکا به دلیل اینکه بسیاری از کشورها نمیخوان تجارت خودشون رو با آمریکا از دست بدن در حال حاضر تقریبا اقتصاد رو در ایران فلج کرده، اما تحریم‌های شورای امنیت از نوع دیگری هست، از جمله شامل تحریم بانک مرکزی هم خواهد بود. بله، به این ترتیب هموطنانم روز بسیار پرخبری رو آغاز کردید. در طول روز میتونید خبرها رو از طریق شبکه‌های اجتماعی من و تو هم دنبال بفرمایید و ببینید که چه خبری خواهد افتاد. ما در طول روز اگر که خبر فوری بیاد از طریق یوتیوب با شما خواهیم بود و البته از طریق من و تو که در ساعت 5 عصر به وقت لندن و ساعت 7:30 شب به وقت تهران آغاز خواهد شد. آخرین خبرهای مرتبط با ایران و جهان رو با شما در میون خواهیم گذاشت. تا آن زمان علی همدانی هستم. روز و شب بر شما خوش.